چی بپیچونم؟ من تو رو میخوام بپیچونم؟ این کلیپ خیلی عجیبه. اولش رفتار معاون وزیر بهداشت با این خبرنگار و در آخر هم عذرخواهی عجیبی که اومده کرده. آخه تو کی که من بخوام جوابتو رو بدم یا ندم؟ آخه من وقت گذاشتم اومدم اینجا برای شما نشون داری. چی میگی برای خودت؟ فکر کنم اولین بار داری تشریف میاری. نه دیگه تو بسه دیگه حرف نزن. آقا برو سوال بعدی، برو سوال بعدی. باورتون میشه؟ ولی مطمئنم از اینجا به بعد رو دیگه باورتون نمیشه. یه الف بچه مودش نشسته داره حرف مفت میزنه. یه الف بچه حرف مفت میزنه. میخوایم روانشناسی و تخصصی به قضیه نگاه بکنیم. آخه تو کی هستی که من بخوام جواب تو بدم یا ندم؟ من وقت گذاشتم اومدم اینجا. تک تک این صحبت ها نشان از یک چیزه: دیدگاه و درون این معاون و افکارش نسبت به مردم. چجوری تشخیص بدیم از یک خبرنگار از یک خبرنگارنما؟ و این بینش درونی نادرست تا مرحله خطرناکش پیش میره. به جای اینکه بفهمه خودش تبدیل به یک مسئول نما شده، متمرکز بر این که تشخیص بدم اون خبرنگاره، اون خبرنگار نما، پس به اون اجازه حرف زدن ندم و توهین کنم. حالا عذرخواهیشو ببینید. یک سوء تفاهم هم ایجاد شد چون دو تا سوال با هم خاطی شده بود. حالا به هر صورت این اتفاقی که افتاد از نظر من اتفاق خاصی نبود، ولی خب دیدم که بالاخره شاید نیاز باشه یه توضیح بدم. اول یه توجیه آبکی و بعدم تاکید بر این داره که اتفاق خاصی نیفتاده. تو این زمینم خدا نکرده قصد بی احترامی به هیچ کدوم از این عزیزان نبوده و به هیچ وجه هم نیست و من همیشه احترامشون رو دارم. مثلا اگه یا وقتی نگرانی یا به کسی خدا نکرده برخورده گفتم عذرخواهی کنم که وقتی نگران نباشن تو این زمین. اون حجم از توهین و یه عذرخواهی خشک و خالی، اگه گفتی چرا با کراهت داره عذرخواهی میکنه؟ چون اون عذرخواهی رو چند ساعت بعد به خاطر فشارهای زیاد رسانه‌ای انجام داد. خواهش میکنم خودتون و رسانه‌ها رو دست کم نگیرید. این فشارها رو ادامه بدید تا استعفا بده، چون معاون وزیر بهداشت و درمان خودش به درمان نیاز داره.